یاران عزیز، درود بر شما. با برنامه های شوتینگ فور یو در خدمتون هستم. امروز با اینکه هوا بارونیه و هوای خیلی مناسبی نیست، گفتیم بیایم یک تمرینی داشته باشیم با دوستان، به خاطر اینکه مسابقات به هر حال در زمستان هم برگزار میشه. همیشه یک تیرانداز باید آمادگی داشته باشه در هر شرایط آب و هوایی بتونه تیراندازی بکنه. به هر حال البته این ویدیو رو خیلی کوتاه میخوام راجع به یک نکته صحبت کنم که دوستان برای من کامنت میذارن و سوال میکنن راجع به این که مثلا تفنگ آکار خوب هست یا نه، یا تفنگ شاهین خوب هست یا نه. ببینید عزیزان، این که این پرسش رو میپرسید و از من میخواید که راجبش بگم این تفنگ اسلحه خوب هست یا اینکه اسلحه بدی هست، این یک سوال بسیار کلیه و مثل این میمونه که مثلا شما سوال کنید که ماشین پژو خوب هست یا نه. خب من بگم آره ماشین خوبیه، بعد شما به من بگید که من رفتم با این ماشین توی مثلا کوه، اونجا گیر کرد و نم چرخش شکست، کمکش در اومد، جلو بندیش خراب شد، چرا شما گفتی خوبه؟ ببینید، باید ببینید اسلحه رو برای چه کاری نیاز دارید. همه اسلحه ها برای کاربردی که میخواین استفاده کنین، برای کاربرد خودش بهترین کارایی رو داره، ولی اگر از اون اسلحه برای یه کار دیگه استفاده کنید، خب مسلما ممکنه جواب کار شما رو نده. اینکه ظاهر شاتگان های دولول همه یک جور هست، این معنیش این نیستش که خب همه اینا برای یک کاربرد ساخته شدن و یک جور عمل کرد دارن. نه، واقعا اینطوری نیست. اگر که شما بخواید فقط برای شکار ازش استفاده کنید، خب باید اولا ببینید که سایز بدنتون به چه صورت، دستاتون بزرگ، کوچیک، قد بلندی دارید یا نه، و حالا چه لولی رو با چه سایزی و با چه قنداقی بعد استفاده بکنید که براتون راحت تر باشه، و اینکه حالا حساسیت ماشه باید چقدر باشه، یا اینکه اصلا دو ماشه براتون بهتره یا اینکه تک ماشه باشه. اصلا برای شکار شاید بعضیا دلول بغل رو بیشتر ترجیح بدن تا دلول روی هم، ولی اگر بخواید برای اهداف پروازی ازش استفاده کنید فقط به عنوان ورزشی، خب توی بحث ورزش هم باز رشته های مختلفه. یعنی اگر شما بخواید اسکیت بزنید، باید اسلحه شاتگانتون مثلا 28 اینچ یا 30 اینچ بیشتر نباشه، وزنش باید خب سبکتر باشه، معمولا وزن لول باید سبکتر باشه، و خود نوع شیپ قنداق، حالت قنداق حالت خاصی داره نسبت به اسلحه های شکاری. اگر شما بخواید تراپ بزنید، رشته تراپ رو انتخاب بکنید، اون اسلحه باز تفاوت داره که البته من تو ویدیوهای مختلف راجع به تفاوت اسلحه ها و رشته های مختلف توضیح دادم. اگر که کانال رو سابسکرایب نکردید و مشترک نشدید، حتما مشترک کانال من باشید و ویدیوهای دیگری که راجع به رشته ها و اسلحه های مختلف صحبت کردم رو ببینید دوستان. ولی این که من بخوام بگم این اسلحه خوب هست، واقعا نمیشه اینجوری نظر داد. من نمیتونم راجع به اسلحه آکار، یکی اینکه خب به هر حال خیلی از این اسلحه هایی که در ایران هست اینجا من در دسترس ندارم که بخوام از نزدیک تستش کنم و باش تیراندازی بکنم، و بیشتر اینجا توی اروپا اسلحه های ایتالیایی هستش، اسلحه های فرانسوی و انگلستان و اینا هست. معمولا خیلی کم تک و توک اسلحه های ترک و سلاح های ساخت کشورهای دیگه اینجا پیدا میشه. به همین خاطر اینکه فقط بگید خوب هست، نه، من فقط میتونم بگم یک سلاح خوب چه خصوصیاتی باید داشته باشه در مجموع، و شما ببینید اگر اون خصوصیات درون سلاح شما وجود داره، خب تا یک مقداری میتونه نظر شما رو جلب بکنه، نظر شما رو برآورده بکنه. اگر اون خصوصیات رو نداره، باید سلاحی بگیرید که اون رو داشته باشه. ولی پیشنهاد من برای همه دوستان این هست، اگر که مشکل از نظر مالیش مشکلی براتون نیست، حتما سلاح اروپایی تهیه بکنید. بعضی از سلاح‌های ترک مثل ییلدیز، مثل یه مارک دیگه هم بودش، من الان حضور ذهن ندارم، حتی آکار بعضی از مدل هاش هست که خب بسیار مدل های خوبیه. من میدونم که برتا بعضی از مدل هاش رو در ترک تولید میکنه، یعنی کارخونه های ترک اون سلاح رو تولید میکنن. معمولا ترکیه داره کپی میکنه از سلاح های ایتالیایی و معمولا کیفیتاش خوبه. ولی اینکه چه خصوصیاتی باید داشته باشه، یعنی خزانش مگنوم باشه یا خزانش مگنوم نباشه، یا اینکه حالا فیکس چوک داشته باشین یا چوکش قابل عوض شدن باشه، اینا چیزاییه که شما باید ببینید بخواید برای چی ازش استفاده کنید. پس اگر که بخواید من بتونم راهنمایی کنم، باید به من بگید مثلا من میخوام برای شکار پرنده
از اسلحه استفاده کنم، اسلحه‌ای که میخوام بگیرم این خصوصیات رو داره، آیا مثلا مناسب هست یا اینکه نه، و قیمتش. ببینید قیمت و کیفیت دو تا چیز مهم در انتخاب اسلحه هست. باید اسلحه‌ای که انتخاب میکنید هم قیمتش مناسب باشه، هم کیفیت خوبی داشته باشه. بعضی از اسلحه ها واقعا پول برندش رو میگیرن، یعنی کیفیتش با سلاح‌های دیگه اسپانیایی و اینها یکی هست، ولی خب چون برندش برند معروفیه، بیشترین پولی که داره میگیره مال برنده. ولی به هر حال برای من حتما توضیح بدید برای چه کاری میخواید استفاده کنید تا من بتونم راحت‌تر راهنماییتون کنم. و در ضمن دوستان گلم، تیراندازان عزیز، عاشقان شکار و تیراندازی، من فروش سلاح و مهمات در ایران ندارم و متاسفانه عزیزان از من سوال میکنن که چه سلاحی چه قیمتی هستش. من واقعا نمیتونم کمکتون کنم. بهتر از اسلحه فروشی های مجاز بپرسید. اون سلاحی که در ویدیوها بهتون معرفی میکنم، برید از اون اسلحه فروشی بخواید، بگید من یه همچین سلاحی میخوام، اگر بخوام تهیه کنم قیمتش چقدره. ما در ایران هیچ گونه فروش اسلحه و مهمات نداریم و من حتی قیمت های فروشش هم ندارم که خدمتتون توضیح بدم. اسلحه‌ای هم که الان دارم باش تیراندازی میکنم اسلحه تراپ هست و مال پرازی ایتالیا هستش. قنداقش خودم سفارش دادم، یعنی قنداق اورجینال کارخونه نیست. قنداق بسیار خوبیه که استاد قنداق سازی به نظر من در ایران ایشون برای من ساختن، استاد قریشی عزیز، ازشون تشکر میکنم. سلاح پرازی MX8 هست و برای تراپ و برای حتی شکار، حتی اسپورتینگ مدل خوبی هست. البته یک تفاوت‌های کوچیکی داره مدل تراپش با مدل اسپورتینگش، ولی به هر حال البته سلاح گرونیه و به نظر من قیمتش یه خورده زیادی بالاست نسبت به رقبای دیگه‌اش. ولی به هر حال خیلی ممنون که این ویدیو رو نگاه کردید. طولانی شد، خواستم یه توضیح کوتاه بدم. سپاسگزارم. تیراندازی خوبی داشته باشید، شکار خوبی داشته باشید، مراقب طبیعت و محیط زیست باشید خواهش میکنم. شکارکشی میدونم که نمی‌کنید و دوستتون دارم. تا ویدیوی بعدی.